What's the greatest threat right now that Israel faces? Iran. You want the three threats? Give me the three threats. Iran, Iran, Iran. So tell us why it's the number 1, 2, 3 threat. Iran is trying to build an empire, an aggressive empire. نظام سلطه یعنی نظامی که بر پایه رابطه سلطه‌گر و سلطه‌پذیر بنا شده، یعنی کشورهای دنیا تقسیم میشن به سلطه‌گر و سلطه‌پذیر. اون اتفاقی که امروز در دنیا افتاده. دعوای با ایران هم سر همینه. خودش رو از سلطه‌پذیری بیرون آورده و ایستاده پای این حرف. اگر ایران موفق شد پیشرفت پیدا کرد، نشون داده میشه به ملت‌ها که میتوان سلطه‌پذیر نبود و روی پای خود ایستاد و پیشرفت. این نمیخوان اتفاق بیفته. همه دعواها سر این. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. عالم همه غرقه در آفاقان بود، اون لحظه آخر آقا نگران بود، آقا نگران بود که بعد شهادت زینب بشه تنها، خیمه بشه غارت، خیمه بشه غارت. رفتی زیر دست و پا ای حسین، مگه چی بوده تو گناهت؟ چقدر شلوغ قتلگاهه، مگه چی بوده تو گناهت؟ چقدر شلوغ قتلگاهه، چقدر غریب شدی عزیزم. به من بگو کجا سپاه از آب فرات محروم حسین. من داد میزنم مظلوم حسین، من داد میزنم مظلوم حسین. شلوغ شده ببین حسین، تو از بلندی خوردی زمین حسین. شلوغ شده ببین حسین، تو از بلندی خوردی زمین حسین. تو مادر و صدا نزد، تو رو خدا بس کن دست و پا نزد، تو رو خدا بس کن دست و پا نزد. مادرت رسیده و کسی حیا نمی کنه، مادرت رسیده و کسی حیا نمی کنه. سر جدا شده ولی شم رها نمی کنه. از آب فرات محروم حسین، من داد میزنم
مظلوم حسین من داد میزنم این که از مهریه مادرت محرومی چقدر مظلومی چقدر مظلومی چقدر مظلومی این که از مهریه مادرت محرومی چقدر مظلومی چقدر مظلومی چقدر مظلومی پسر سیده نسوانی پس چرا اوریانی پس چرا اوریانی پس چرا اوریانی ای ما بیلا ای ما بیلا ای ما بیلا ای ما بیلا